البته در کتب شیعه احادیثی آمده که منطبق هست بر انقلاب ایران و بر آقای خمینی. چندین حدیث دوستان عزیز، اونها رو در یک جلسه مستقل انشاءالله در آینده یکی دو جلسه میگذارم. احادیثی که منطبق هست بر آقای خمینی و به انقلاب ایران و بعضی چیزها که منطبق هست بر این جماعت دجالیه، اونها رو برایتون در آینده میخوانم. اما فعلا این حدیث را ببینید دوستان عزیز. این کتاب بحار الانوار مجلد الثاني والخمسون 52 تبع دار حیات تراث العربی. در اینجا دوستان عزیز ببینید تاريخ الإمام الثاني عشر عليه الصلاة والسلام، باب علامات ظهوره، علامات ظهور امام زمان عليه الصلاة والسلام. حدیث 61 را ببینید، از کتاب غیبت شیخ طوسی ایشان روایت میکند که محمد ابن بشر روایت کرد از محمد ابن الحنفیه. قلت له، به محمد ابن الحنفیه گفتم قد طال هذا الامر حتى متى، این امر طولانی شد، حق به اهل بیت علیهم السلام بر نگشت تا به کی؟ فحرک رأسه، سرش را تکان داد. محمد حنفیه گفت انا یکون ذلك ولم یعض الزمان، که چطور اتفاق بیفتد که حکومت و خلافت به اهل بیت علیهم السلام برگردد و هنوز زمانها نگذشته. انا یکون ذلك ولم یجف الاخوان، و هنوز چطور این امر واقع بشود و برادران هنوز جفا نکردند. انا یکون ذلك ولم یظلم السلطان، چطور این واقع بشود و هنوز پادشاهان ظلم نکردند. انا یکون ذلك ولم یقم الزندیق من قزوین، این چطور واقع بشود ظهور امر امامت امام زمان علیه السلام و قیام به حق امام عصر علیه السلام که هنوز اون زندیق از قزوین ظهور نکرده، زندیق از قزوین ظهور نکرده، که وقتی که اون زندیق از قزوین ظهور کرد فیحتک سطورها، پرده های اهل قزوین را میدرد. قزوین دوستان عزیز در سابق تنها شهر قزوین نبود، قزوین این مناطق ایران را اینا را همش قزوین میگفتن. حتی جزیره دریای خزر که به آن در انگلیسی کاسپیان سی میگویند، در یکی از نامهای او بحر قزوین هست. عرب ها به آن بحر قزوین میگفتند و این منطقه، این سرزمین بله به آن قزوین گفته میشد. خب این کسی که زندیق از قزوین که ظهور میکند برای سطور پرده های اهل قزوین را میدرد و یکفر صدورها، و بزرگان اون دیار را تکفیر میکند و یغیر سورها، و دیوارها را عوض میکند، مرزها را عوض میکند و یذهب ببهجتها، و خوشی اون سرزمین را اصلا از بین میبرد. خوشحالی و شادمانی مردم ایران زمین را همگیش را، یا سرزمین بله که در این روایت به اسم قزوین از آن ذکر شده، همگیش را از بین میبرد. من فر منه ادرکه، هر کسی که از این زندیق قزوین فرار بکند او را در میابد. و من حاربه قتله، و هر کسی که با او بجنگد این زندیق قزوین او را میکشد. و من اعتزله افتقر، و کسی که از او اعتزال بجوید، دوری بجوید، او فقیر میشود. یعنی کسی و چقدر صادق دوستان عزیز، و کسی که مثلا کار به کارش نداشته باشد، حمایت نکند، مریدش نشود، بله فقیر می شود و گمنام می شود و بله از لحاظ معیشتی ضعیف می شود. و من تابعه کفر، و هر کسی که پیروی او بشود او کافر می شود و او کافر می شود. حتی یقوم باکیان، تا اینکه مردم به دو دسته تقسیم میشن، دو دسته و هر دو دسته گریه میکنن. باکن یبکی علی دینه و باکن یبکی علی دنیا، یک کسی گریه میکند برای از خاطر دین خود، یکی هم گریه میکند به خاطر دنیای خود. یک عده مردم از غم دین که بیدینی پیدا شد، مردم کافر شدن، از این خاطر گریه میکنن. یک عده مردم دیگر هم گریه میکنن به خاطر دنیای خود. این یک حدیث. حدیث دیگر را ببینید درباره همین زندیق قزوین بینندگان عزیز، در صفحه 214 همین کتاب، این صفحه 214 حدیث 66 بله 213 عذر میخوام 13 حدیث 66 از غیبت مرحوم شیخ طوسی روایت میکنند. روی عن النبی صلی الله علیه و آله و سلم،
از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم روایت یخرج بقزوین رجل اسمه اسم نبی. در قزوین، عرض کردم سرزمین قزوین سرزمین وسیع بوده سابق. بله، در سرزمین قزوین مردی ظهور میکند که اسم او اسم یکی از پیغمبرانه. بله، یخرج خروج میکند در قزوین، یخرج بقزوین، در قزوین خروج میکند یک مردی که اسم او اسم یکی از پیغمبرانه. یسرع الناس الى طاعته، مردم به طاعت او میدوند، همگی مردم به سرعت فرمانبردار او میشوند. المشرک والمؤمن، مشرک مؤمن، بله اون کسایی که حتی ولایت امیر المؤمنین علیه السلام را قبول ندارد. دوستان عزیز، کسانی که ولایت امیر المؤمنین علیه السلام را قبول ندارد در احادیث و روایت بر اونها زیاد مشرک گفته شده. مشرک مؤمن همگی پیروی این مردک در قزوین میشن. یملأ الجبال خوفا، عالم را پر از خوف میکند، ترس و وحشت را به همه جا میرساند. حالا اگر کسی بگه این احادیث ضعیف سندن، بله ما قبول داریم این حدیث دومی که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم هست، مرسل هست. بله، اما اینطوری نیست که هر حدیث ضعیف باشه دروغ هست. اما در عالم خارج یکی از ادله صحت روایات وقوع آنه که واقع بشه در خارج. مثلا یک حدیث آمده مرسل در باب فتن و محن، در باب حوادث آخر الزمان، سندش یا مرسل هست یا منقطع هست یا مجهول هست یا بله اشکال دیگری دارد، اما دیدیم اون واقع شد بعدن. خب این دلالت میکنه اون حدیث صحیح بوده. و اون چیزایی که محمد ابن حنفیه هم گفته بوده، محمد ابن حنفیه هم حتما از امیر المؤمنین علیه السلام شنیده بود، از پیش خود نمیگفته.